با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP 255 G7 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاهمون. توی این مدل دستگاه زیر این نوار پلاستیکی هم چند تا پیچ هست که این نوار پلاستیکی ها رو با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن. دقت کنید این کار رو به آرومی انجام بدین چون فشار بیش از حد باعث خرابی نوار پلاستیکی یا خرابی خود قاب دستگاه میشه و نوار پلاستیکی ها رو به آرومی جدا میکنیم. موقع باز کردن بیش از حد هم نکشین. بعد شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایان ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا درایومون رو به صورت کشویی خارج میکنیم به این صورت و با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قابای دستگاهمون ترک یا شکستگی داره میتونیم مدل قاب دستگاهمون رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب HP 255 G7 این کالا رو سرچ کنیم و اونو تهیه کنیم و ازش استفاده کنیم و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا باید باتری دستگاهمون رو خارج کنیم که 3 تا پیچ نگهدارنده داره باتریمون و شروع میکنیم به باز کردن این 3 تا پیچ. خب بعد باز کردن پیچا باتری رو از دستگاه به این صورت خارج میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.